صبح کابل زیر نور زردرنگ آفتاب صبحگاهی. چرخ زندگی پایتخت نشینان بار دیگر به چرخش درآمده است. در گوشه پایتخت مردمان ستم دیده و رنج کشیده که سالها جوری تاریخ را به دوش کشیدند جا خوش کردند. در غرب کابل، جایی که باشندگانیان به سخت کوشی و علم اندوزی شهرند و در سالهای پسین بارها در سکوی قهرمانی تکیه زدند و برای افغانستان افتخار آفریدند. Ladies and gentlemen, this is Rahala Nikpar. Congratulations on the competition. Means many things to many people. Some countries only talk of goals. Afghanistan competing. با تحولات سیاسی در سال 2001 فضا برای هزارها بیشتر از هر زمانی باز شد. مردمی که قرنها از مکتب و دانشگاه دور نگه داشته شده بودند به یک بارگی به مراکز آموزشی و نهادهای تعلیمی و تحصیلی روی آوردند. با گذشت هر سال به جمعیت باشندگان دشت برچی افزوده می‌شد. مکاتب دولتی دیگر پاسخگوی نیازهای دانش آموزان نبود و مردم برای ساخت مکاتب و مراکز آموزشی خصوصی خود آستین بالا زدند تا از یک سو کمک دست نهادهای تعلیمی دولتی باشد و از طرف دیگر دختران و پسران به آموزش دسترسی داشته باشند. در سالهای پسین در کنار ده‌ها مکتب دولتی، 500 مکتب خصوصی و صدها مرکز آموزشی در دشت برچی فعالیت می‌کرد. دشت برچی در 20 سال گذشته جایی متفاوت تر از دیگر نواحی کابل بود. نه به دلیل خانه‌های گلیش که به دلیل روحیه علم پروری مردمانش. برخلاف دیگر نقاط پایتخت، خانواده‌ها برای بالا بردن سطح علم و دانش کودکان و نوجوانانش تلاش می‌کردند. غرب کابل قلب تپنده علمی فرهنگی ورزشی افغانستان بوده. شما آمار را میتونین باز از وزارت معارف بگیرین، ولی من آمار ابتدایی که پیش خود دارم یا برآورده که بعضی از دوستا به من گفته بیش از 500 تا مکتب خصوصی، صرف مکتب خصوصی در غرب کابل است. و نشان میده که این مردم چقدر شوق به علم و به دانایی و به دانش و به دانش پروری داره. چیزی که پیامبر همه عمل فرموده، اطلب العلم من المهد الی اللحد، دستور پیامبر است که به همه دستور داده که شما از گهواره تا گور دانش بجوین. به دلیل فقر حاکم در این میان باشندگان غرب کابل، دانش آموزان هم مجبور بودند در کنار آموزش باید در اقتصاد خانواده هم سهم بگیرند و نیمی روز را کار کنند. برغم موانع و چالش‌ها دانش آموزان خوب درخشیدند. نه تنها که بیشترین پذیرش را دانشگاه‌های کشور از شاگردان مکاتب غرب کابل داشتند که برای چند سال متوالی شاگردان از مکاتب غرب کابل مقام اول را در آزمون کانکور سراسری از آن خود کردند. این افتخارات و موفقیت‌ها تلخی روزگار را و کامی باشندگان غرب کابل شیرین می‌کرد، اما برای برخی‌ها قابل برداشت نبود. حالا که سکاندار میدان در کانکور عمومی باشندگان غرب کابل و مناطق مرکزی بود، خیلی‌ها در بدنه حکومت برای مانع تراشی و عقب زدن آنها آستین بالا زدند. اولین کار سهمیه بندی کانکور بود و بهانه ورود دانش آموزان از ولایت کمتر توسعه یافته، اقدامی که سر و صداهای زیادی برپا کرد اما نتیجه نداد. با این حال نسخه‌های متعددی برای غرب کابل در بیش از 2 دهه گذشته چیده شده بود که برخی‌های آن عملی و یا ناتمام ماند. همین چند ماهی پیش یک از این سناریوهای بدنامسازی غرب کابل توسط سید عیسی حسینی مزاری
در مشهد کلید زده شد. او اتهامات علیه مردم و زنان دشت برچی وارد کرد که صدها کلیسا و فاحشه‌خانه در این منطقه وجود داشته و حالا برچیده شده. این اظهارات خشم و انزجار مردم غرب کابل را برانگیخت و از فرد عادی گرفته تا فعالان فرهنگی و سیاسی و علمای دین و مراجع علیه به او تاختند و خواستار محاکمه او شدند. برچی از اول از هر تاریخی که داره برچی مردم برچی در هر جایی که بوده مسلمان بوده، شیعه بوده. یعنی ایتو نبوده که کافر بوده و در دوران امارت اسلامی اینجا منطقه کفار اینا گرفتن. نه خیر، ما تا جایی که یادم میاد تا 7 پشت و اینایی که ما بلد هستم کلا به این مذهب و به این دین بوده. میتونست که ما در این دوره مسلمان شده باشیم یا ما در این دوره دین خود از دست داده باشیم. از بین بردن شخصیت یا به حراج گذاشتن آبرو شخصیت مردم است، شخصیت اخلاقی مردم. در حالی که ما مردم افغانستان را میشناسیم که مردم افغانستان متدین ترین مردم، ارزش محور ترین مردم و مردمی بودند که به خاطر ارزش های خود سالها جنگیدند. دشت برچی نه تنها به مرکز علم و دانش که مرکز فرهنگ مبدل شده بود. صدها مرکز فرهنگی و دینی برای تبلیغ آموزه‌های اسلامی و معارف قرآنی فعالیت می‌کردند. بر اساس آمارهای رسمی در دشت برچی بیش از 900 مسجد و تکیه‌خانه، بیش از 130 مدرسه و بیش از 800 مرکز دینی و چندین مرجع تقلید در غرب کابل وجود دارد. مراکزی که به پایگاه تبلیغاتی معارف اسلامی مبدل شده بود و در آن آموزه‌های اسلامی تدریس و به مردم تبلیغ و تبیین می‌شد. شما در هر کوچه غرب کابل که دور بخورین حتما یک مسجد اونجا وجود داره. مسجد نماد ایمان او محل است، نماد دینداری مردم او محل است، نماد پایبندی او مردم به دین و ارزش‌های دینی است. میشه 300 تا تکیه‌خانه داریم. تکیه‌خانه جایی است که اهل تشیع مراسم مذهبی خود را برگزار میکنه. ایام شهادت پیامبر، وفات پیامبر، ایام شهادت ائمه، محرم، سفر، برنامه بعثت، اینا رو برگزار میکنن. شما 500 یا 300 میشن 800 تا مرکز صرف دینی در شعاع 10 در 10 کیلومتر. معنایش چیست؟ معنایش چیست که این مردم اوج باورمندی به دین و ارزش‌های دینی داره. در همین شعاع 10 در 10 کیلومتر 6 تا نماز جمعه برگزار میشه. ما در سالهای اخیر یک مرجع دینی از خود برچی اعلام مرجعیت کرده. این خودش یک پیشرفت است. یعنی در عرصه دینی هم ما حرفی برای گفتن داریم و هیچ کس نمیتونه از منظر دینی ما را تکفیر کنه یا محکوم کنه و اصلا حال دوره تکفیر نیست. چرا؟ مشکلات ریشه‌ای دیگه و اون اولیا که حل کردن، کتاب نوشته کردن و اینا و مانده. در 20 سال گذشته باشندگان غربی کابل مورد بی‌مهری حکومت‌های پیشین قرار گرفته و کمتر در بخش بازسازی و ارائه خدمات به آنها توجه شده است. این بی‌توجهی‌ها این طرز فکر را در میان مردم و فرهنگیان تقویت کرده بود. غربی کابل تافته جدا بافته از پایتخت است و ناحیه فراموش شده است.